تو داری گریه میکنی؟ نه من داشتم نصیحتش میکردم که تا کی میخوای اینجوری زانوی غم بغل بگیری بشینی. بعضی وقتا میبینی این گوشه میشینه گریه میکنه، اون گوشه گریه میکنه. اون آدمای درستی نبودن. خودتو شک کن، فهمیدی؟ خودتو مشغول نگه دار، به خود قدیمیت برگرد. ببینم الان حالت بهتره؟ اما مامان خیلی تبش شدیده که الان خیلی حالش بده. شما هم دارین بهش کار میسپارین، این که نمیتونه انجام بده. من فقط نه زنمو راست میگه، من انجام میدم. نمیشه، اینجا اونقدر آدم هست که کار کنه. را بیافت، باید استراحت کنی، داراتو بخوری. امروز استراحت بکنی، شاید فردا حالت بهتر بشه. گرفتی؟ जाने सारी खुदाई मैं तेरा हूँ शदाई एक तू ही ना जाने माहे. خوبه مگه نه؟ اولین آهنگو قطع کن. هرچی بانو دستور بدن. اینم از قطع شدن آهنگ. فکر نمی کنی خیلی با هم صمیمی شدی؟ اینجا کجاست؟ بریم خونه، زود باش، دیرم شده. همش تقصیر خودته. اگه سر کلاس نمیرفتی مستقیم اینجا میومدیم. چی داری واسه خودت میگی؟ ماشینو چرا اینجا نگه داشتی؟ بعد به دلت راه نده. بیرونش خورده زشته، اما داخلش محشر دختر، محشر. میدونی خیلی جای خوشگلیه. بیا پیاده شو دیگه. بیا. ای بابا، ماشین خراب شد. نکنه دوباره چرخش پنچر شده. اینجا مغازه مکانیکی نیست که. پس منو کجا آوردی؟ منظورت چیه کجا آوردمه؟ پس تو سلیقه خودتو بگو، بعدش هم میریم همونجا دیگه. تو دیوونه ای چیزی هستی؟ من چرا باید با جایی بیام؟ آی سمین، تلاش نکن با من بازی کنی ها. نکنه فراموش کردی دیشب قرارمونو گذاشتیم. قرار بود توی رستوران بریم با هم دیگه شام بخوریم. کدوم رستوران؟ کدوم قرار؟ سعی نکن خودتو به اون راه بزنی دختره. خیلی دیر کردی داداش. ما همه چی آماده کردیم، میزم حاضره. زودتر از اینا منتظرتون بودیم. سلام علیکم زن داداش، خیلی خوش اومدین. زن داداش، سلیقه این داداشت چطوره؟ خیلی ازتون تعریف میکنه، خیلی هم خوشگلی. این شما رو خیلی دوست داره. چی؟ تو چی برای این تعریف کردی؟ همین که من تو با هم دیگه کنار اومدیم دیگه. مگه ما هم کنار نیومدیم؟ هر شب تلفنی با من حرف میزنی، اما رو در رو خودتو با اون را میزنی. آقا لطفا بهم کمک کنی. این راننده سرویسمونه ولی میخواد منو بدزده. اما این دوست دخترمه، داره دروغ میگه. دروغ میگه؟ نخیر داداش، قضیه اونطور نیست. اجازه بده من بهتون توضیح میدم. نه اشتباه داری میکنی. وایسا، اون دوست دخترمه. بابا با من هر چیکار داری میکنی؟ بابا میگم دوست دخترمه، ما چه با مرد میزنیم. نکن خیلی خوب، باشه. عوضه جلوی مردم به هم چینی زدی یا رفتی؟ 2 نفر رو به جونم انداختی یا فرار کردی؟ اگه پیش همسایه‌ات آبروتو نبرم اون وقت اسمم عوض میکنم. بیا چه میدم. صبر کن، وایسا. حساب اون سیلی رو ازت میگیرم دختره روانی. تو هر روز به من الکی قول میخواد بگی. ارسات بکش، حساب تو میرسم. من که الکی بهش حمله نکردم، اما خودش منو دنبال خودش انداخت. دیشب با هم قرار گذاشته بود که توی رستوران میریم شام میخوریم. اینم به مدت با هم حرف زده، معلومه قرار میذاشتیم دیگه. داره دروغ میگه ماما، داره دروغ میگه، مزخرف میگه، چرت و پرت میگه. تو با دختر من؟ این حتی با هم کلامم نمیشه. خودش نامزد داره. این کیه؟ چی شده؟ من ولکنش نیستم، میرم به همه محلتو میگم این دختر یکی تو خونه داره، یکی هم بیرون از خونه. همه دهانه تو ببند عوضی. باید بریم اونو بزنیم. تقصیر اون. من همه چی رو میدونم. این که باباش لندن، تو هم داری دارایی اونو میخوابه.
اصلا پشت تلفن همه این حرفا رو به من زده که همون خیلی ظالمه، حتی غذا واسه خوردنم بهم نمیده، شب و روز مثل کد و ازم کار میکشه. رومی اینجا چه خبره؟ داره چرت و پرت میگه در مورد دخترای خونمون حرف میزنه. اگه زندگی واسهتون جهنم نکنم حشمت نیستم. دارم بهتون میگم از این ستا یکیشون بود، یکی از خواهرات که تلفنی با من حرف زد. دستتو بکش، آبروتونو میبرم. کثافتای همزه. کی این کارو کرده؟ کی کرده؟ این همه چی از بوره این دهه بدن شده بلند میشه. دختر یه بیشور. کاری نکردم زنم. همش کاره این در بدن شده است. همش زیر سر این دختره یه من یکی بگه اینجا چه خبره؟ من کاری نکردم. من حتی به اون جواب سلامم ندادم. من هیچ وقت باش حرف نزدم، فقط صمیم بهش مشاوره میداد. من کاری نکردم. رومی همیشه سفارش میداد آهنگ بزنه، حتما اون این کارو کرده. اون به مدیرشم دروغکی تلفن زده بود، خودشو زنم جا زده بود، حتما اون این کارو کرده. من نمیدونم. داری به دختر من تهمت میزنی؟ من اینو میکشم. خواهش میکنم بدش کن. مقصد خدا شما چطور شده آخه بابا؟ جلیل رسول از وقتی اومده زندگی رو برامون جهنم کرده و حالا به دخترمون تهمت میزنه. من هیچ کاری نکردم. اینجا چه خبره؟ اینجا چه خبره؟ مامان بزرگ من هیچ کاری نکردم. مامان این الکی داره به دخترها تهمت میزنه، الان جلوی همه اشتباهشو قبول میکنه. وقتی من کاری نکردم چرا قبول کنم؟ قبول نمیکنم. هنوزم داری مزخرف میگی. بابا بس کنید دیگه، خواهش میکنم ازتون. بس بذار همینجا بمونه. این نمیتونه بیاد داخل. یعنی چی نمیتونه بیاد داخل؟ منظورم واضحه، این دختر دیگه حق نداره وارد این خونه بشه. اگه جای این رومی بود بازم شما همین تصمیمو میگرفتین؟ ببینم تو داری اسم رومی رو میاری؟ دیوونه شدی؟ دختر مظلوم من کجا و این کجا؟ تو چطور تونستی رومی رو باهاش مقایسه کنی حمزه؟ تو خیلی برای حال دلسوزی میکنی حمزه. من برای کسی دلسوزی نمیکنم، اما هر کی جای این میبود بازم همینو میگفتم. تو هیچی رو نمیدونی حمزه. هیچکی توی این خونه روی حرف من حرف نمیزنه، فهمیدی؟ من حقی ندارم. من پسرتونم و عضو این خانواده هستم. تصمیم منم همینه. حالا از اینجا هیچ جایی نمیره. حمزه نه دخترم، گریه نکن. حالا چیزی نیست. گریه نکن. مامان با من بیاین. از این طرف. پسرم، این همش نقشه شهنازه. اون این کارو میکنه. آفرین عمه. همه ی عمرت پسرتو بر علیه من تحریک کرد. اما الانم پسر خودمو میخوای همین کارو باهاش بکنی؟ آره؟ چی دارین میگین مامان؟ حالا مامان بزرگو نمیبینی؟ یه ذره از خدا بترسین. به کام مرگ رفتین و دوباره برگشتید، اما هنوزم پشیمون نشدید. ترس از خدا؟ گاهی تو این کارو کردی شهناز که داری به من میگی؟ ای خدا، چرا این زمین دهن باز نکرد؟ مگه کسی بچه‌شو اینطوری کتک میزنه؟ شما از کتک حرف میزنین مامان. من که میخواستم بکشمش. به دختر من تو آروم باشید بابا. تبریک میگم عمه. پدر و پسر رو روبروی همدیگه قرار دادی، نه؟ ببینید چطور با باباش چش تو چش میشه و اینطور باهاش حرف میزنه. روبروش وای نستاده مامان.
ولی به خاطر یه تهمت الکی اینطوری حاله رو کتک میزنه. این کجاش انصافه؟ اگه میخواید به خاطر یه تهمت تصمیم بگیرید، پس رومی و سمینم شامل این قضیه میشن. حمزه ببینم تو به من شک داری؟ شک ندارم سمین. تو خجالت نمیکشی حمزه؟ چطور میتونی در مورد خواهرت اینطوری فکر کنی؟ هر 3 دختر این خونه ناموس منم، اما تا وقتی تعطوی این قضیه رو در نیارم راحت نمیشینم. گوشی سمین کجاست؟ گوشی سمین کجاست؟ تماسای ضبط شده‌شو رو باید در بیارم. تا وقتی مجرم واقعی پیدا نشده هیچ کی مجازات نمیشه. پس نگران نباشین. هر کی هر چی بگه، اما به دختر من تهمت زده شد نه؟ و اون آدم عوضی نمیدونم کجاها و به کیا میخواد چه چیزایی بگه. آینده دختر من نابود شده. آینده اون اصلا هم نابود نشد. من الان همین لحظه نامزدی حمزه و سمین رو اعلام میکنم. من به دخترم سمین اعتماد کامل دارم. زنمو باور کنی. بهت گفتم صدا در نیاد. بی سر و صدا از اینجا برو. زنمو من کجا برم؟ بهت گفتم دیگه خونه بی سرپرستان. ولی یه جای دیگه هم هست بهتر از اون. کجا؟ پل بالای رودخونه. اما قبل از انداختن یه سنگ رو به کمرت ببند، وگرنه جسدت بالای آب میاد. یا هم جلوی قطار خودتو بنداز. ساعت 6 قطار از ایستگاه حرکت میکنه. یا هم جلوی ماشین خودتو بنداز. زنمو یکم دیگه به من مهلت بدین. من به بابام میگم پیاده من از اینجا ببره. زنمو خواهش میکنم. اون که اصلا نمیاد. وقتی کارای تو رو بشنوه حتما میگه اینو بکشین. و رسول اون که از قبلا هم قصد کشتن تو داره. زنمو من به همینم راضی. بمیر ولی تو خونه من نمیخوام بمیری. فهمیدی؟ گم شو بیرون. برو بیرون. زود باش از اینجا برو. ساکت. میگم ساکت باش. ساکت. زنمو بیرون نپیچا تاری که من نمیتونم. که این تو مگه چه کار خوبی کردی که میخوای روز روشن بری؟ میخوای به جایزه بدی؟ زنمو شما رو جون رومی قسم میدم. زنمو شما رو جون حمزه قسم میدم. خفه شو. چرا اسم حمزه رو میاری؟ چرا دوباره اسم حمزه رو به زبونت میاری؟ من آدم احمقی نیستم. با فکر و دقت همچین نقشه ای رو کشیدم. نمیذارم نقشم رو خراب کنی. همه یه درا رو به روت میبندم. اگه خودتو به آب و آتیشم بزنی بازم هیچ کس بهت اعتماد نمی کنه. فهمیدی؟ گم شو بیرون. دستم نشنوم در بزنی. من همینجا پشت درم. نشنوم در بزنی وگرنه همینجا چالت میکنم. زنمو درو باز کنین. من کجا برم؟ زنمو من میترسم. زنمو درو باز کنین.